اینو گوش کن. There's a common phrase. No pain, no gain. دوباره گوش کن. There's a common phrase. No pain, no gain. میگه چی؟ میگه there is a common phrase no pain no gain. با اولش کاری نداریم. there is هست، وجود دارد. common میشه متداول، مرسوم، رایج. phrase هم میشه عبارت یا همون فراز که تو فارسی داریم. میگه یه عبارت متداولی وجود دارد. با این کاری نداریم، بذاریمش کنار. no pain no gain. بریم سراغ این. فقط ممنون میشم تا اینجا ویدیو رو لایک بکنی که من انرژی بگیرم. خب no pain no gain. no که میدونی میشه نه، قطعا میدونی. pain به معنای درد و gain به معنای کسب کردن و به دست آوردن. خب حالا ترجمه ها رو بهت گفتم، کلمه ها رو بذار کنار هم، بگو معنیش چی میشه، حدس بزن. آفرین. بدون رنج کشیدن، بدون درد کشیدن، بدون سختی کشیدن نمیشه به جایی رسید، نمیشه چیزی رو به دست آورد، نمیشه موفق شد. کاملا درست گفتی. حالا ما در ازای این ضرب المثل انگلیسی دقیقاً یک ضرب المثل توی فارسی داریم که معادل همونه، با نا شروع میشه و توش رنج و گنج هم هست. اونو برام کامنتش بکن. من توی کانال یوتیوب هم یه ویدیو دارم که 10 تا از پرکاربردترین ضرب المثل‌های انگلیسی به اضافه ضرب المثل معادل فارسیش رو اونجا گذاشتم برات. این کانال یوتیوب هم میتونی بری و اونجا اونو دنبال بکنی. این ویدیو رو اگر فکر می‌کنی برای کسی مفید براش شیر بکن. ممنون که تا اینجا ویدیو رو دنبال کردی. خداحافظ.